موشه کاتسوف رئیس جمهوری سابق اسرائیل زودی آزاد شود. تقاضای آزادی پیش از موعد وی روز یک شنبه مورد پذیرش قرار گرفته و به این ترتیب موشه کاتسوف 70 ساله که از 5 سال پیش در زندانی در تل‌آویو به سر می‌برد به زودی آزاد خواهد شد. یکی از مشهورترین یهودیان یزد رئیس جمهور فعلی اسرائیل موشه کاتسوف است. نام او به فارسی همان قصاب است. پدرم، پدر بزرگم، پدر پدر بزرگم و همینطور پدرش همه شغل قصابی داشتن. همه به جز من. چندین نسل شغل قصابی داشتند. ما تو کار خرید و فروش بودیم. خیلی ها تو کار خرید و فروش گوشت بودن. دور به دور نشارده شم قصاب. نه، پدرت قصاب نبود. پدر بزرگت قصاب بود. پدرت قصابی بلد بود. اما قصاب نبود. رئیس جمهور اسرائیل وقتی فقط 5 سال داشت ایران را ترک کرد. اما مادر و عمویش خاطرات خوشی از یزد دارند. آنها 50 سال از یزد را ندیدند، اما وقتی فیلم های ما را دیدند، خیابان های شهر را به خوبی میشناختند. این نگه خونه خانچک نیست. اینجا بود. فکر میکنم خونه پدر و مادرم نفش اینجا بود. این خونه اگنس خا بود. خانواده من شکر خدا همشون به اسرائیل اومدن و زندگی خوبی هم دارن. در اونجا فامیل نداریم، اما خیلی علاقه مندم که بدونم در ایران چی میگذره. طبیعتا اون چه میگذره رو دنبال میکنم و از اوضاع با خبرم. موشه کاتسوف ممکن است مجبور باشد شعر فردوسی را با ترجمه عبری بخواند، اما وقتی با مادرش تنهاست فارسی حرف میزند و همسرش غذای ایرانی میپزد. بیشتر از اینکه حس دلتنگی داشته باشم، کنجکاوم ایران رو ببینم. دوست دارم خونه بچگی و جایی که متولد شدم رو ببینم. امیدوارم یه روز بتونم رسما به اونجا برم. در بابوهه انقلاب اسلامی من به عنوان نماینده پارلمان اسرائیل به ایران رفتم. نخست وزیر وقت اسرائیل مناخیم بگین از من خواسته بود به اونجا برم و یهودیان ایران رو ترغیب کنم که خارج شن. من شیفته مناظر طبیعی ایران شدم که چیزی ازشون به خاطرم نمونده بود و تاریخ و فرهنگ غنی ایران هم جذبم کرده بود. زمانی 80% از دکانهای بازار طلایی از توسط یهودی ها اداره می شد. آقای گوهریان این یک شغل خانوادگی است. او قالی فروش است و به کمک پسرش اوضاع خوبی دارد. و مانند 25,000 یهودی که در حال حاضر در ایران زندگی می کنند، هیچ دلیلی نمی بیند که کاسبیش را به خاطر آینده نامطمئن در اسرائیل تعطیل کند. او با افتخار نشانه های مذهبی خودش را در معرض دید گذاشته و یهودی بودنش را به همه اعلام می کند. خانواده گوهریان میگویند که زندگیشان بد نیست، اما یکی از مهمترین مشکلاتشان تنهایی روزافزون است. همه خانواده خانم گوهریان در تل‌آویو زندگی میکنند و او سالهاست مادرش را ندیده و دچار افسردگی است. برای معاشرت کسی باقی نمانده و در مدرسه هم برخی از مسلمانان به خاطر یهودی بودن بعضی از شاگردان کنار آنها نمیشینند. الان جمعیت خیلی کم شده. توی یزد ما همین 60-70 نفریم.